حضرت عمر رضی الله عنه در هجرتش قوی ترین مرد بود. حضرت علی رضی الله عنه می گوید کسی را از مهاجرین ندیدم که آشکارا هجرت کرده باشد مگر عمر. وقتی که عمر خواست هجرت کند، شمشیرش را در میان کرد و در یک دستش نیزه‌اش و در دیگر دستش تیرهای نیزه‌اش را گرفته به سوی کعبه روان شد. مردم مکه در گرد خانه جمع شدن گرفتند، اما حضرت عمر باشد در گرد خانه 7 بار طواف کرد و 2 رکعت نماز طواف را خواند و به نزد هر یک گروهی که در نزد خانه جمع شده بودند یک ایستاد و به آنها گفت همه شما شاهد باشید الله ذلیل نمی کند و به زمین نمی زند مگر چهره های شما را. هر کسی که خواهد مادرش در ماتمش نشیند و فرزندش یتیم و زنش بیوه ماند، پس پیش راه من را بگیرد. من از راه پشت همین کوه هجرت می کنم. حضرت علی می گوید کسی جرأت نکرد که از پشتش رود. ابن جوزی می گوید از روزی که عمر رضی الله عنه اسلام آورد، روز به روز قوت و شدتش به خاطر دین زیاد شدن گرفت. وقتی که مردم با طریق پنهانی هجرت می کردند، عمر رضی الله عنه با سری بلند و استوار قدم زده وقت هجرتش اعلان می کرد و می گفت که بدانید من از پشت فلان کوه می گذرم. هر کسی که می خواهد با من ملاقات کند در اینجا حاضر شود. تماشابینان عزیز، به شبکه‌های ما ابونه شوید و شما نوکک روایت در مورد هجرت عمر رضی الله عنه شنیدید و روزهای نزدیک انتظار باشید. ما در مسئله فضیلت‌ها و مناقب حضرت عمر رضی الله عنه صحبت میکنیم.